سلام به همگی. خیلی خوش اومدین. امروز میخوایم با هم سفری داشته باشیم به دنیای یه شخصیت واقعاً فوق‌العاده، یعنی جین گودال. قراره ببینیم میراث زنده و خرد بیپایان این دانشمند بزرگ چه درسهایی برای امروز زندگی ما داره. بذارید با یه جمله فوق‌العاده از خودش شروع کنیم که به نظرم کل فلسفه‌اش رو خلاصه میکنه. این جمله در واقع چراغ راه ما تو این بحثه. یعنی چی؟ یعنی همه چیز از فهمیدن شروع میشه. تا چیزی رو عمیقا نفهمیم برامون مهم نمیشه و تا برامون مهم نشه طبیعتاً براش کاری هم نمی کنیم. این اولین و مهمترین قدمه. خب این هم از نقشه راه امروزمون برای امروز. قراره از یه موضوع خیلی خاص یعنی استخوان‌ها شروع کنیم و ببینیم چطور از دل این موضوع به یه فلسفه بزرگ و جهانی برای زندگی میرسیم. پس با ما همراه باشید. ببینید وقتی اسم جینگودال میاد خیلی‌ها فوراً یاد شامپانزه ها میفتن، اما میراث اون خیلی بزرگتر از این حرفاست. در واقع کار اون درس‌های عمیق درباره خود زندگی به ما میده. بیشتر از 60 سال. فقط یه لحظه تصورش رو بکنید. 60 سال تحقیق مداوم و زندگی در طبیعت. این فقط یک عدد نیست. این یعنی یک عمر مشاهده، یک عمر تجربه و یادگیری. برای همینه که حرفها و دیدگاهاش انقدر عمیق و تاثیرگذاره. خب حالا برسیم به یه بحث خیلی جالب. یه استخوان ساده به نظرتون چه داستانی میتونه داشته باشه؟ خب از نظر جینگودال هر تیکه یه استخوان خودش یه کتابخونه است، پر از قصه و اطلاعات. نگاه گودال به بقایای حیوانات واقعاً چند بعدیه. اون نمیگه اینا فقط یه سری نمونه های علمی هن. نه، میگه اول از همه این استخوان‌ها نشون دهنده یه زندگی هن که یه روزی جریان داشته. بعدش بله کلی داده علمی مهم و حیاتی توشون هست و در نهایت اینها یه داستانن که باید بهشون احترام گذاشت و توی خاطره هامون نگهش داریم. و این جمله به نظرم شاه بیت این بخشه. هر استخوان یه زندگی نامه است. یعنی ما دیگه به یه چیز نگاه نمی کنیم، داریم داستان زندگی یه شخصیت رو می خونیم. این تغییر نگاه از شی به شخصیت فوق‌العاده مهمه. خب حالا که از استخوان‌ها یعنی جسم بیجان حرف زدیم، بریم سراغ یه چیز خیلی عمیق‌تر. احساسات. به طور مشخص احساس فقدان و سوگواری. چیزی که گودال مشاهده کرد ممکنه نگاه خیلی از ما رو به دنیای حیوانات برای همیشه عوض کنه. اینجا یه مقایسه خیلی تکون دهنده داریم. یه ستون رفتار ما آدماست موقع سوگواری، دلداری میدیم، بی اشتها میشیم، گوشه‌گیر میشیم. حالا ستون دوم رو ببینید. رفتارهایی که جینگودال در شامپانزه ها میدید، همدیگر رو نوازش میکنن، افسرده و بیحال میشن، غذا نمیخورن و حتی گاهی جسد عزیز از دست رفتهشون رو با خودشون حمل میکنن. این یعنی چی؟ یعنی سوگ، یعنی اون درد عمیق از دست دادن فقط مال ما آدما نیست. یه جورایی یه پل عاطفی بین ما و نزدیکترین خویشاوندانمون توی طبیعت. خب همین احترام به داستان یک زندگی و درک عمیق از فقدان ما رو میرسونه به یکی از کلیدی ترین ایده های جینگودال. وقتی میگه نباید داستان یک موجود رو هدر داد، این فکر رو به کل زندگی تعمیم میده و اینجا میرسیم به فلسفه هدر ندادن. حالا هدر دادن یا اتلاف از نظر گودال یعنی چی؟ منظور فقط دور ریختن زباله نیستا، تعریفش خیلی عمیق تره. اتلاف یعنی نتونیم ارزش کامل یه چیزی رو ببینیم و ازش استفاده کنیم. حالا اون چیز میتونه یه شی باشه، یه فرصت، یه داده علمی یا حتی یک زندگی. در واقع هدر دادن یعنی بی‌توجهی. و ببینید این ایده چقدر میتونه گسترده باشه. ما چیا رو نباید هدر بدیم؟ داده های یه زندگی، درس هایی که از یه فقدان میگیریم، حکمت و تجربه بزرگترامون، غذایی که روی میزمونه، همدلی که میتونیم به بقیه نشون بدیم و شاید از همه مهمتر زمانی که در اختیار داریم. خب سوال اصلی همینه. این همه حرفای قشنگ چطوری میتونیم این خرد جنگل رو بیاریم تو دنیای شلوغ خودمون و واقعا ازش استفاده کنیم؟ چطور میشه اینها رو عملی کرد؟ گودال یه نقشه راه 3 مرحله‌ای خیلی ساده به ما میده. اول مشاهده کن، یعنی فقط نگاه نکن، با دقت ببین، جزئیات رو درک کن. دوم ارتباط برقرار کن، یعنی بذار اون چیزی که دیدی رود تأثیر بذاره، حسش کن، همدلی کن. و مرحله سوم که از همه مهمتره،
اقدام کن. بر اساس اون چیزی که فهمیدی و حس کردی یه قدم بردار، یه کار معنادار انجام بده و در نهایت همه چیز به این جمله ختم میشه: انتخاب‌های امروز شما دنیای فردا رو میسازه. این یه پیام خیلی قدرتمند از طرف گوداله. یعنی مسئولیت با تک تک ماست. هر کدوم از ما با کارهای حتی کوچیکمون میتونیم یه تغییر بزرگ ایجاد کنیم. و من میخوام این بحث رو با یه سوال تموم کنم که ازتون میخوام یکم بهش فکر کنید. از این همه درس های جین گودال شما کدوم یکی رو میخواین از همین امروز تو زندگی خودتون به کار ببندین؟ خیلی ممنونم که وقت گذاشتید و با ما توی کانال جهان لوگوس همراه بودید. متشکرم.